پند و نصیحت. دعایی که در شبهای قدر انسان از خدا می‌طلبد این دعاست. ام المؤمنین عایشه رضی الله عنهما سوال فرمودن: ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم، اگه شب قدر رو ملاقات کردم چه دعایی بطلبم؟ راهنمایی بفرما. گفت این دعا: اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عنا. پروردگارا، تو با گذشت هستید و گذشت کردن را دوست دارید و عفو و بخشش از بندگان گناهکار و تقصیرکار را دوست دارید. خدایا نگاه به بدی ما نکن، نگاه به خوبی خودت بکن. خدایا نگاه به تقصیر ما نکن، به جرم ما نکن. خدایا نگاه به رحمت خودت بکن. خدایا ما در ماه رمضان از تو هیچی نمی‌طلبیم، فقط بخشش می‌طلبیم، مغفرت می‌طلبیم، رحمت می‌طلبیم، بهشت می‌طلبیم. به تو پناه می‌بریم از خشم و غضب تو و جهنم تو. خدایا دستهای ما را خالی بر نگردان و امید ما را ناامید نگردان. بارزترین ویژگی این ماه توبه است. هر کسی در گذشته این ماه، این 24 روز کوتاهی کرده، این چند روز باقی مانده را دریابه. یک توبه نصوح دست جمعی لازم است. کلا همه مردم باید توبه بکنن. اول علما، دوم طلاب، سوم معلمین. چرا اینا رو میگم؟ اول علما، چهارم معلمین مدارس، چه حوزه ها و چه مدارس دیگر. چون اینها بازاری ها، دانشجوها، ورزشکارا، مادرها، خواهرها، دخترها، پسرها همه باید توبه بکنن تا رحمت خدا نازل بشود. علت گناه سه چیز است: یک جهل، دو ضعف اراده، سه تکبر. اگر گناه از روی جهل و نادانی باشد، وظیفه علما و معلمین و طلاب اینه که مردم رو آگاه بکنن، کلاس بذارن. خیلی از مردم گناه میکنن، نمیدونن که این گناهه. وقتی بهش تذکر میدی میگه خدا ببخشه، کاش که 4 ماه زودتر میگفتی. خدا ببخشه، ما نفهمیدیم، کسی هم به ما نگفت، معذوریم. خدا از تقصیر ما بگذره، دیگه انجام نمیدهیم. وظیفه علما رو سنگین میکنه. خیلی از مردم امروز میگویند ما نمیدونستیم این گناه، آلوده شدیم. طلاب کجا هستن؟ علما کجا هستن؟ کافیه رو کرسی نشستن دردی رو دوا نمیکنه. مسلمان ها رو از ما میگیرن. زمانی که علما به مدارس چسبیدن و به منابر چسبیدن و حرکت نکردن برن در روستاها و در اطراف و در مناطق خودشون عرضه بکنن، علمشون رو به مردم برسانن، دشمنان اسلام عزیزترین سرمایه ها رو از ما گرفت. جوانای ما همه آلوده شدن. با نشستن کاری، در حرکت برکت است، در قبول زحمت رحمت است، در هجرت نصرت است. اگر علت گناه ضعف اراده باشد، خیلی مسلمان ها گناه میکنن، میدونن که گناه، اما نفسشون ضعیف است. اینا باید چیکار کرد؟ اینها باید دوستای خوب داشته باشن که هر وقت ضعیف شدن تنها نباشن، کمکشون بکنین. هر کسی ضعف اراده دارد و گناه میکند و گریه میکند، یک دوست خوبی برای خودش انتخاب بکند و بگوید من ضعیفم، من ناتوانم، من گناهکارم، مواظب من باش که من اشتباه نکنم، من به خطا نرم. اگر ایمانتون رو دوست دارید. اما علت سوم و آخرین علت تکبر. خیلی از انسانها گناه از روی تکبر میکنند. خدا نکند که گناه من و تو از روی تکبر باشد. گناه ابلیس از روی تکبر بود. گناه بابا آدم و ماما حوا از روی ضعف اراده و جهل بود. بعد گفتن ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. اما ابلیس گفت رب بما اغویتنی، خدایا تو منو گمراه کردید. اون یکی توبه نکرد، این یکی توبه کرد، چون که از روی تکبر بود.